سلام، به برنامه پلن بی خوش اومدین. امیدوارم هر جا که هستید خوب و سلامت باشید. اگه تا الان دکمه سابسکرایب رو نزدید و این چنل رو سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان این کار رو بکنید. برنامه امروز در مورد تعلیق همکاری ایران با آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ایه. بعد از حملات اسرائیل در اولین ساعات 13 جون 2025 و بعداً بمباران مراکز هسته‌ای ایران توسط اسرائیل و ایالات متحده آمریکا، مقامات ایرانی و نمایندگان مجلس طرح سفوریتی رو تصویب کردند که حکایت از تعلیق همکاری ایران و آژانس داشت. در 35 سال گذشته فراز و فرودهای بسیاری در روابط بین ایران و آژانس وجود داشته، از تعلیق موقت تا خودخواسته وارد پادمان شدن و MPT رو امضا کردن. ولی الان با این قانون همکاری ها به صورت تعلیق در اومده. آیا این یک برگ برنده برای ایران محسوب میشه یا عملیات انتحاری؟ خب همونجور که میدونید، بعد از اینکه نیروهای نیابتی یا پروکسی های ایران از حزب الله و حماس و هشت شعبی تا یمنی ها زیر ضرب رفتن و عملاً خونسا شدن توسط اسرائیلی ها و با توجه به فشارهای اقتصادی زیادی که در سالهای گذشته به واسطه تحریم‌های آمریکا و قبل از اون تحریم‌های بین‌المللی بر ایران و در دولت احمدی نژاد با قرار گرفتن ایران ذیل تحریم‌های شورای امنیت سازمان ملل و بند 7 این شورا و طبق اظهارات تمامی کارشناسان حقوق بین‌الملل اقدامی نادر با امضای برجام خروج ایران از ذیل بند 7، همکاری‌های ایران و آژانس ادامه داشته. هیچ وقت بازرسان به صورت کامل به این صورت از ایران خارج نشده بودند. اما این بار چرا این اتفاق افتاده؟ خب ایران تصمیم گرفتش که نوک پیکان رو به سمت رئیس این سازمان آقای گروسی بگیره، پرونده‌ای در محاکم قضایی ایران علیه او باز بکنه که عملاً دیگه اون نتونه به ایران بیاد. مصاحبه‌های مکرری که مقامات رسمی ایران علیه او کردند، تا هشدارهایی که آژانس دریافت میکرد مبنی بر این که ممکنه برای امنیت بازرسان اون در ایران خطرات ایجاد بشه، تصمیم گرفتن که تمامی بازرسان خودشون از مرز زمینی به ارمنستان منتقل کنن. ولی این اتفاق برای چی افتاده؟ بعد از حمله آمریکا به سایت‌های هسته‌ای ایران، نتنز و اصفهان و فردو، آژانس خیلی اصرار داشتش که از این سایت‌ها بازرسی بکنه تا میزان خسارات و تخریب رو اول ببینه و دوم اینکه ببینه آیا نشتی در تأسیسات و سایت‌ها وجود داشته یا نه و اونها رو بررسی بکنن. اما با ابهامی که در میزان تخریب حملات اسرائیل و آمریکا به سایت‌های هسته‌ای ایران توسط مقامات ایرانی ایجاد شد و آمریکایی‌ها اصرار داشتند، مخصوصا دونالد ترامپ بارها و بارها گفتش که کاملا از بین رفتن، ولی طبق گزارش پنتاگون عملا اقدامات هسته‌ای ایران و غنیسازی هسته‌ای عملا 1 تا 2 سال عقب افتاده و ایرانی هم اظهارات ضد و نقیضی در این خصوص داشتن. عباس عراقچی
وزیر امور خارجه ایران تایید کرده که خسارات سنگینی به سایت‌های هسته‌ای ایران وارد شده و بعضاً هم گفته شده که خیر اینجوری نیست. اما این کارت ابهام‌آمیز در فعالیت‌های هسته‌ای ایران میتونه گزینه خوبی برای مذاکرات آتی ایران و آمریکا باشه، هرچند اگر مذاکراتی برگزار بشه. در هفته گذشته مصاحبه‌های مختلفی رو از مقامات دو کشور دیدیم که یا اعلام شده که در این هفته قرار مذاکراتی انجام بشه، بعضا تکذیب شده، اما اینجور که به نظر میاد قراره که مذاکرات برگزار بشه. اما آیا این برگ ابهام برای ایران کار خواهد کرد یا بیشتر تحریک خواهد کرد طرفین مناقشه رو که اسنپ بک در برجام رو اکتیو بکنن و مکانیزم ماشه عملا ایران رو برگردونه دوباره به تحریم های شورای امنیت سازمان ملل؟ چیزی که ما دقیقاً نمیدونیم اینه که جمهوری اسلامی میخواد چجوری از این برگ استفاده بکنه. اگر در مذاکرات اعلام بکنن که اوکی ما کلا غنی سازیمون رو کنار میذاریم و در ازاش میخوایم تمام تحریم ها برداشته بشه، تعیین تکلیف اورانیوم 60% غنی شده رو انجام میدیم، خب این برگ عملا استفاده میشه و کارکرد خودش رو داشته. اما اگر این اتفاق نیفته، با کینه‌ای که اروپایی‌ها از ایران به خاطر دادن پهپادها به روسیه پوتین، عالی جناب پوتین، در جنگ با اوکراین داده بودن رو میخوان تلافی بکنن و این کینه با اسنپ بک و این اقداماتی که ایران در تعلیق همکاری خودش با آژانس داشته بهانه خوبیه که اونا این کار رو انجام بدن. و آیا اسنپ بک فشارها رو به ایران مضاعف خواهد کرد؟ آیا دلیل حقوقی موجهی خواهد بود که کشورهای عضو ناتو و آمریکا و اسرائیل راحت‌تر بتونن به ایران حمله نظامی بکنن؟ تا زمانی که ما در ذیل تحریم‌های شورای امنیت بودیم، تا بند 41 بند 7 ما تحریم بودیم، یعنی به بند 42 هیچ وقت نرسیدیم. بند 42 تاکید میکنه که این کشور برای جامعه بین المللی تهدید مؤثری هستش و به خاطر همین ممکنه که کشورها از همین حربه برای موجه بودن حمله نظامی استفاده کنن. اما اجماع در شورای امنیت برای تصویب کردن تحریم‌های جدید ذیل بند 42 یه ذره دور از ذهن میرسه. در حال حاضر به نظر میرسه که چین و روسیه دنبال این تحریم‌های جدید نباشن. اما هیچ وقت ما چیزی غیر از پشت خنجر خوردن در این مناسبات بین المللی تا الان ندیدیم. امیدوارم این بار ببینیم. امیدوارم که از این برنامه استفاده مثبتی کرده باشید. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار. بدرود.